سلام، من حسین جیرودیم و اینجا رادیو بیوطنه. قرار اینجا با هم قصه، روایت و شعر بشنویم. طبق روال همیشگیمون این دفعه نوبت شعره. پس این اپیزود دومین و آخرین بخش اشعار محمدرضا طباطباییه. امیدوارم از شنیدنش لذت ببرید. قبل از شروع شعر میخواستم ازتون خواهش کنم که به شنیده شدن بیشتر رادیو بیوطن کمک کنید. برای تولید هر کدوم از این اپیزودها زحمت زیادی کشیده میشه و خیلی خوب میشه که آدمهای بیشتری بتونن ازش استفاده کنن. همونطوری که اگر یه پست قشنگ توی اینستاگرام ببینین یا از یه آهنگی خوشتون بیاد برای دوستانتون میفرستین، خوبه که اگر یه اپیزود رو دوست داشتین به بقیه هم معرفیش کنین. میتونین از گوش کردن اپیزود مورد علاقتون استوری بگیرین، اپیزودی که دوست دارین رو استوری کنین، هشتگ بزنین، پیج رادیو بیوطن رو تگ کنین و کلی کار دیگه. خیلیا هنوز نمیدونن چجوری میشه پادکست گوش داد. میتونین براشون یه اپلیکیشن پادگیر نصب کنین و پادکست هایی که به سلیقه اون آدم میخوره رو براش سابسکرایب کنین. هرچی مخاطب پادکست فارسی بیشتر باشه برای هممون بهتره. هم تولید کننده محتوا دلگرمی بیشتری داره و سعی میکنه کیفیت کارشو هر بار بهتر کنه، هم مخاطب از شنیدن پادکست های متنوع بهره مند میشه. پس لطفاً از پادکست فارسی و به خصوص از رادیو بیوطن حمایت کنید. بیشتر از این سرتون رو درد نیارم و بریم سراغ اپیزود شعر. این شما و این اپیزود 8 رادیو بیوطن. فقط تو حرف بزن، از خودت بگو. خوبی؟ فقط تو حرف بزن، از خودت بگو. خوبی؟ نپرس حال من و این دل سفالی را. من از سکوت خودم راضیم، نخواه از من دوباره پخش کنم یک نوار خالی را. تو غرق شاید و امایی و نمیفهمی که عشق بازی خوبی برای بردن نیست. منی که شاید و اما ندارد آغوشم، چگونه هضم کنم عشق احتمالی را. من از تبار درختم، تو از تبار تبر، تو از تبار خدایی، من از تبار بشر. به هم رسیدن ما انتشار یک جنگ است. بفهم نکته این منطق خیالی را. بفهم چوبه دارم، گناه یعنی من. اگر درست تویی اشتباه یعنی من. برای من که دلم از خدا رئوفتر است، نخوان دعای ابو حمزه صومالی را. هنوز معتقدم عشق را نمیفهمی. هنوز معتقدم عشق اعتقاد من است. بخوان مرا که فقط من حقیقت عشقم. بخوان سوانح العشاق بی غزالی را. نگو شبیه منی، من شبیه یک قلبم. نگو شبیه توام، تو شبیه یک تیری. بنوش خون دلم را که سیر خواهی شد، اگر که پاره کنی قلب پرتقالی را. مرا به کافه کشاندی که باز گریه کنی، که از فروغ بخوانم که باز گریه کنم. منو تا آخر خطیم، پس شروع نکن. نخواه سر بکشم قهوه های فالی را. دوباره قصه نخوان بیخ گوش تنهاییم. نیومدی که بمونی، نیومدم که نرم. تو رو خدا روی مغزم قدم نزن، بس کن که بسته ام به خودم قید بیخیالی را. و آخر غزلم را خودت برو، یا حق. برو که کافه و من را کلافه تر کردی. برو که بی تو هوا عالی است و میخواهم کمی نفس بکشم این هوای عالی را.
شبم را پر زدی رفتی که شاید ماه برگردی. نمی آهم اگر حتی به زور آه برگردی. میان چشمهایم قد کشیدی دلخورت کردم. تو کوتاه آمدی رفتی نشد کوتاه برگردی. به حکم شاه از من دل بریدی. با خودم گفتم به شوق من که میشد از قمار شاه برگردی. کجا از گریه سر رفتم که یادم رفت راحت را؟ کجا رفتی که یادت رفت از بیراه برگردی؟ نفس بودی کجا رفتی؟ نفس بودی چرا رفتی؟ نفس بودی نمیشد لااقل گهگاه برگردی؟ ضمیر ناخودآگاه غزل در قالب هذیان، دلیل خلقت دیوانگی، ادراک بی انسان، عذاب زخم‌های روح و جان زیر سیگاری، سرود ملی غم، زوزه شب، زنگ بیماری، غم مستی، نگاه شوکران وهم تاکالود، مسیحای جوانمرگ من ای زیبای خاکالود. تو مرگت را به جای من بغل کردی. طبیعی نیست بخواهی سمت من با یک بغل اکراه برگردی. باید اندازه تنم میشد ژاکت رو سیاه تنهایی، بافتی تا بپوشمش هر شب قبل هر بار گریه پیمایی. تن زدم تا بغل کنم غم را پشت کابوس های هر جایی. به تنم زار میزند هنرت. نخ و سوزن میان دستم بود تا بدوزم تو را به چشمانم. رفتی و چتر خنده را بردی. بی تو هر لحظه خیس بارانم. هر که پرسید از تو خیسیدم. زیر هر پاسخ نمیدانم. اثری هم نمانده از اثرت. تو کجایی که چشمهایم را باز کردی به نقطه پایان؟ تو کجایی که با تمام خودم گم شدم بی تو در تمام جهان؟ تو کجایی که میروم هر شب از خودم سر به راه و سرگردان با قطاری به مقصد سفرت؟ به تو دستم نمیرسد ماهی، کمترش کن مسیر دورم را. من هدایت شدم به گمراهی تا بخوانی تو بوف کورم را. دیگر از جان من چه میخواهی؟ من که هر لحظه غرورم را سوختم در نگاه شعله ورت. رفتی و رفتم از خودم بی تو. گریه کردم دوباره رفتن را. عاشقت بودم و نمیدیدم طعنه دوستان دشمن را. شک ندارم که آخرش بی تو میکشد بی صدا شبی من را. قاتل خاطرات بی پدرت. مستم از آیه های آغوشت. کفر نام من از تو معتبر است.
احتمال وقوع یک جنگم، لقبم رد پای درد سر است. به سقوط درختیم سوگند که زبانم به تیزی تبر است. راضیم از خودم، هنرمندم، زندگی زیر پای غم هنر است. سیب کالم که بی خریدارم وسط میوه های نوباری. درد عشقم که میدوم هر شب در سر قصه های تکراری. کفر شعرم که با ملامت خلق متظاهر شدم به دینداری. چاه نفتم که آتشم زده اند بچه کبریت های سیگاری. کشورم در مدار پاییز است، از نگاه بهار افتاده. چند قرن است مرز پرگوهرم بین کفتار و مار افتاده. سند پاره پاره جگرش روی میز قمار افتاده. خسته از مردن است، حق دارد، سرش از روی دار افتاده. زندگی از حصار خالی نیست، مرگ از تار عنکبوت پر است. پر زدم با تو، پر زدی بی من در هوایی که از سقوط پر است. ساده از چشم هم زمین خوردیم که زمین از غم هبوط پر است. کاش سنجاب می شدم گاهی در نگاهت که از بلوط پر است. تو به جبر و عذاب معتقدی، من به شعر و شراب معتقدم. زندگی خاله بازی است، نپرس که به روز حساب معتقدم. بی نقابم ولی به جان خودت به لزوم نقاب معتقدم. لذتی نیست توی بیداری، قرص خوابم به خواب معتقدم. قفسم را به قعر چاه انداخت عشق با یک طناب بوسیده. اشتباه از من است میدانم، ساده ام در جهان پیچیده. دردم این است بعد تو یک شب ساعت گریه ام نخوابیده. زندگی بی تو در سراسر من با تمام وجود مرگیده. راه گم کرده ام ولی بیشک سر به راه توام، به راه بیا. تا که در چشم من قدم بزنی ای کبوتر به قعر چاه بیا. بی تو از چشم صخره افتادم، با تو ام رد پای ماه بیا. بی عبورم به سمت آغوشم، راه گم کن به اشتباه بیا. شب است و زوزه ناکوک درد بیتابی. شب است و پاسخ هر شب چرا نمی خوابی. شب است و عکس کسی را ندیده بوسیدن. شب است و حسرت با مرده ای عروسیدن. شب است و نعره زدن بر سر سکوتی که. شب است و آه پر از تار عنکبوتی که. شب است و لای ورقهای پاره آس شدن. شب است و در بغل سایه ها پلاس شدن. شب است و این همه فریاد غم نزن، خفه شو. شب است و خواب خدا را به هم نزن، خفه شو. دوباره گریه نکن، آه را کلافه نکن. دوباره درد جدیدی به شب اضافه نکن. اگر شب است چرا مثل روز بیدار است؟ اگر شب است چرا سایه‌ات کنارت نیست؟ کمی بخواب که در سرزمین بیداری
به غیر حادثه چیزی در انتظارت نیست. کمی بخواب که شبها کشیده تر شده اند. خزان رسیده مگر سوز را نمیفهمی؟ چرا شبیه کسی که اسیر سلوله است؟ همیشه فرق شب و روز را نمیفهمی؟ تو قهرمان رمان خودت بمان و بخند. دوباره گریه نکن، آه را کلافه نکن. نه روز این همه شب نیست، پس شب است، بخواب. دوباره درد جدیدی به شب اضافه نکن. بخواب. خاطر بازی شبیه خودزنی است. شب است و گریه برایت همیشه کردنی است. بخواب، گریه نکن. مرگ راحتی داری، شب است و قاتل جانت برادر تنی است. بخواب. روشنیت را بگیر در بغلت، شب است و برق اتاقت همیشه رفتنی است. بخواب بچه مسلمان که بعد از این هر شب شب است و چاره دردت شراب ارمنی است. بخواب، صحبت جنگ است، جنگ اسماعیل، شب است و دلهره در خواندن براهنی است. دوباره گریه نکن، آه را کلافه نکن. دوباره درد جدیدی به شب اضافه نکن. من از تو یاد گرفتم به زندگی که سرم را به باد داد بخندم. من از تو یاد گرفتم که با دریچه کولر به انجماد بخندم. من از تو یاد گرفتم که از تو یاد بگیرم، تو را نماد بگیرم. و از تو یاد گرفتم که غیر هدهد قلبم به هر نماد بخندم. من از تو یاد گرفتم جنون بی پدرم را که خسته کرده سرم را. چگونه دوست بدارم و یا چگونه به عقلم که مرده باد بخندم. من از تو یاد گرفتم که گیج قصه نباشم، که شاهنامه نخوانم، ولی به حرمت رستم که کند ریشه خود را به هر شغاد بخندم. من از تو یاد گرفتم که بعد خواندن تاریخ به عشق خانه بدوشان به قوم پارس بنازم، به قوم پارت بتازم، به قوم ماد بخندم. من از تو یاد گرفتم به حرمت وطنم که درخت بود و تبر خورد، چگونه در قفس صبر به مرگ مردم بر باد حزب باد بخندم. من از تو یاد گرفتم که از تو یاد نگیرم، که دل به گریه نبندم، که بی اراده نمیرم. و بعد از این به تو و ننگ اعتماد بخندم. اینم از 8مین اپیزودمون. ممنونم که گوشش دادین. به زودی با یه اپیزود جدید برمیگردم. تا اون موقع مراقب خودتون باشید و خدا نگهدارتون.